این کاهش شناختی قابل برگشت است اگه زود بفهمیم و جلوشو بگیریم. مغز ما در حال مرگ نیست، فقط به مواد مغذی مناسب نیاز داره و گرسنه هست. کمبود سوختهای خاص برای بازسازی داره و حالا ما می‌خوایم اون رو با 7 تا ماده طلایی شارژ کنیم که ذهن رو از عمق تحریک میکنه و به مغز ما غذای لازم رو میده. پس اگه می‌خوایم آلزایمر نگیریم و تا دیر نشده جلوی آلزایمر رو بگیرید، با ما همراه باشید. من با شمارش معکوس از شماره 7 شروع می‌کنم. شماره 7: اسموتی جو با دانه‌های چیا. ظاهر ساده شما رو فریب نده. این نوشیدنی یه سوخت خیلی قوی و طبیعی برای مغز ما هستش، چون جو منبع غنی بتاگلوکان و ویتامین B1 یا همون تیامین هست. تیامین چیکار میکنه؟ تیامین کمک میکنه گلوکوز به انرژی تبدیل بشه و نورون ها همون سلولای مغزی تغذیه بشن. با این انرژی پایدار مه ذهنی محو میشه، تمرکز برمیگرده و ذهن ما آروم و روشن میشه. دانه چیا هم که غنی از اسید آلفا لینولنیک هست که قشرهای نورونی رو تقویت میکنه و التهاب خاموش مغز رو که باعث کاهش حافظه میشه کاهش میده و با این کار میتونه جلوی آلزایمر رو بگیره. یه مطالعه از مجله تغذیه بالینی نشون داده که مصرف روزانه دانه‌های چیا به مدت 8 هفته سرعت پردازش ذهنی و حافظه کاری رو در بزرگسالای مسن بهبود میبخشه. یه تحقیق هم از دانشگاه تورنتو نشون داده که ترکیب جو و چیا قند خون رو متعادل میکنه و از افت انرژی و کاهش تمرکز و فراموشی جلوگیری میکنه. طرز تهیه این اسموتی خیلی راحته. برای تهیه این اسموتی 2 قاشق غذاخوری جو، 1 قاشق دانه چیا که از قبل خیس خورده و ژلش آزاد شده، 1 فنجان آب یا شیر گیاهی بدون شکر مثل شیر بادام. برای طعم و ویتامین بیشتر نصف 1 موز یا یه سیب کوچیک رو میتونید با هم مخلوط کنید. فقط خیلی مهمه که مخلوط رو 5 دقیقه بذارید بمونه تا چیا ژل ارزشمند خودش رو آزاد کنه و خواص درمانیش فعال بشه و یه اسموتی خوشمزه درست کنید. این اسموتی رو حداقل 5 بار در هفته به عنوان صبحانه مصرف کنید. این یه راهکار ساده، اقتصادی و قدرتمند برای تقویت ذهن و جلوگیری از فراموشی است. به یاد داشته باشین اگه این نوشیدنی مغز شما رو در طول روز سوخت رسانی میکنه، راز بعدی که میخوام بگم سلول‌های مغزی رو در حین خواب بازسازی میکنه. پس با ما همراه باشین. شماره 6: ژلاتین بدون طعم با زردچوبه و عسل خالص. این همون مرحله‌ایه که خیلی اشتباه میکنن. بیشتر افراد روی مکمل‌ها و ویتامین‌ها تمرکز دارن و کلاژن رو فراموش میکنن. اما کلاژن فقط برای پوست خوب نیست. این پروتئین ساختاری حتی رگ‌های مغز و سد خونی مغزی رو میسازه، همون سپر محافظی که مغز و عملکرد ذهنی ما رو حفظ میکنه. وقتی این سد با کمبود کلاژن ضعیف میشه، سموم و عوامل التهابی وارد میشن و نورون‌ها و سلولای مغزی آسیب میبینن و ما رو به سمت آلزایمر میبرن. راه حل در دسترس اینه که ژلاتین طبیعی بدون طعم یا کلاژن هیدرولیز شده طبیعی، نه ژلاتین‌های پرشکر و رنگی فروشگاهی رو تهیه کنید. این منبع اسیدهای آمینه هست که میکرو آسیب‌های مغز و رگ‌ها رو ترمیم میکنه. برای ساخت این ترکیب شما میتونید ژلاتین به اضافه کمی زردچوبه و عسل خالص رو ترکیب کنید. کرکمین موجود در زردچوبه تشکیل نورون‌های جدید یا همون سلولای مغزی جدید رو تحریک میکنه. پلیفنول‌های موجود در عسل طبیعی هم انعطاف پذیری سیناپسی و حافظه رو بهبود میبخشن. تحقیقات علمی هم اینو تایید کردن. یه تحقیق از دانشگاه تهران نشون داده که این ترکیب حافظه، توجه و عملکرد شناختی رو حتی در افرادی با علائم کاهش شناختی بهبود میبخشه. اما طرز تهیه نوشیدنی به چه صورته؟ کافیه که 1 قاشق ژلاتین بدون طعم با کیفیت بالا رو در نصف لیوان آب گرم حل کنید. 1 پینچ زردچوبه و 1 قاشق چایخوری عسل خالص بهش اضافه کنید. اینو خوب مخلوط کنید و 3 تا 5 شب در هفته قبل از خواب، حدوداً 3 ساعت قبل از خواب بنوشین. زمانی که شما میخوابین مغز سیستم پاکسازی خودش رو فعال میکنه و این ترکیبی که شما در شب نوشیدین اتصالات نورونی آسیب دیده رو ترمیم و ضایعات متابولیک رو دفع میکنه. اگه صبح با سردرد یا گیجی بیدار میشین، این همون کلیدی هستش که دنبال اون بودین. بیایم سراغ شماره 5 که از ترکیب تخم مرغ آبپز با اسفناج تفت داده شده هست. خیلی از افراد بزرگسال با کمبود کولین و آهن مواجهن، 2 تا ماده حیاتی برای حافظه تیز و تمرکز. تخم مرغ منبع استثنایی کولین هستش، ماده‌ای که بعداً با اون استیل کولین میسازه، پیام رسان سیستم عصبی که حافظه، تمرکز و یادگیری رو کنترل میکنه. کمبود اون باعث فراموشی و ذهن ابری میشه. زرده همچنین حاوی لوتئین و زگزانتین هست که بافت مغز رو از فرسودگی محافظت میکنه. برای اثر حداکثری تخم مرغ رو با اسفناج و روغن زیتون ترکیب کنید. اسفناج منیزیم، آهن و فولیک اسید فراهم میکنه که اینا سوخت انتقال دهنده های عصبی هستش. روغن زیتون به جذب مواد مغذی و انعطاف پذیری غشاهای نورونی کمک میکنه. تحقیقات نشون دادن افرادی که تخم مرغ و سبزیجات سبز مصرف میکنن حافظه دیداری و کلامی بهتری دارن و سطوح بالای کولین که توی زرده تخم مرغ هست تمرکز ما رو بیشتر میکنه. طرز تهیه این غذا هم خیلی راحته. کافیه 2 تا تخم مرغ رو آبپز کنین، 1 فنجان اسفناج تازه رو با 1 قاشق روغن زیتون بکر و کمی نمک سری تفت بدید. بعد همه رو با هم مخلوط کنید و به عنوان صبحانه یا شام حداقل 4 بار در هفته میتونید مصرف کنید. این غذا نه تنها مغز رو تغذیه میکنه، بلکه یه راهیه برای برنامه‌ریزی دوباره مغز، برگردوندن تعادل شیمیایی مغز و بازیابی سرعت پاسخ‌دهی مغز. نوشیدن آب کافی و خواب در کنار این تغذیه باعث میشه تغییر رو در عرض چند روز احساس کنید. شماره 4: آب ولرم با زنجبیل و لیمو در صبح.
ظاهرش ساده است، اما اون رو دست کم نگیریم، چون این نوشیدنی کلید فعالسازی سیستم گردش خون مغز هستش. زنجبیل تازه حاوی ماده‌ای به نام جینجرول هست، ترکیب قوی که رگ‌ها رو گشاد میکنه، اجازه میده خون غنی از اکسیژن، گلوکز و مواد مغذی به نورون‌ها، همون سلولای مغزی برسه. لیمو هم که سرشار از ویتامین C و فلاوونوئیده که به محافظت از الاستیسیته رگ‌ها و خنثی کردن رادیکال‌های آزاد کمک میکنه که خود رادیکال‌های آزاد به مغز ما آسیب میزنن. یکی از اساتیدم میگه بعد از 20 سال درمان بیمارا با مه ذهنی، خستگی و آلزایمر همیشه یه قانون طلایی رو رعایت کردم. قبل از اضافه کردن مواد مغذی، مغز باید پاکسازی بشه. این ترکیب بهترین روش برای سم‌زدایی و آماده کردن مغز هستش. یه تحقیقی در مجله تغذیه بالینی نشون داده که زنجبیل بهبود دهنده شناخت و زمان واکنش در بزرگسالا هستش. یه تحقیق دیگه هم از یک دانشگاهی در بریتانیا نشون داده حتی بوی زنجبیل محرکی برای تمرکز هستش. طرز مصرف این به این صورته که یک قاشق غذاخوری زنجبیل تازه رو رنده کنید، در یک فنجان آب ولر نجوشیده اون رو بریزید، نصف یک لیمو رو آبش رو در اون بچکونید و 5 دقیقه بذارید بمونه. اون رو آهسته بنوشین با معده خالی و حداقل 4 بار در هفته اون رو استفاده کنید. این نوشیدنی مغز شما رو دوباره بهش تنفس میده، جریان خون رو بهبود میبخشه، ذهن رو باز میکنه و افکار رو واضح میکنه و انرژی ذهنی مداوم در طول روز رو فراهم میکنه. مغز شما رو پاکسازی میکنه. راز بعدی حتی از اینا هم عمیق‌تره، نه تنها جریان خون رو فعال میکنه، بلکه میتوکندری‌ها، همون کارخونه‌های تولید انرژی مغز رو دوباره زنده میکنه. شماره 3 کاکائو خالص با پودر دارچین. خیلی جالبه اگه بهتون بگم قدرتمندترین متحد برای بازسازی مغز و بازیابی حافظه چیزی باشه که بیشترین لذت رو میده. منظور من شکلات‌های شیرین نیست، بلکه کاکائو خالص، تلخ و بدون افزودنی و ارگانیک هست. در تمدن‌های باستان کاکائو به عنوان غذای مقدس شناخته میشد و امروزه هم علم ثابت کرده که حق با اونا بود. کاکائو 3 تا قدرت اصلی یا 3 تا ماده اصلی برای مغز داره: فلاوونوئیدها، تئوبرومین و منیزیم. فلاوونوئیدها جریان خون غنی از اکسیژن و مواد مغذی رو به هیپوکامپ میرسونن، جایی که خاطره‌های ما اونجا ذخیره میشن. تئوبرومین که توی کاکائو هست سیستم عصبی ما رو به آرومی تحریک میکنه و وضوح ذهنی ایجاد میکنه بدون اون اضطرابی که کافئین ایجاد میکنه. منیزیم کاتالیزور سیناپس‌ها هستش، اجازه میده سلولای مغزی سریع و مؤثر با هم ارتباط برقرار کنن. حالا ترکیب کاکائو با دارچین که معجزه میکنه. دارچین قند خون رو کنترل میکنه، از التهاب و پیر شدن مغز و فراموشی جلوگیری میکنه. یه ماده‌ای به نام سینامالدهید موجود در دارچین نورون‌های همون سلولای مغزی رو از استرس اکسیداتیو محافظت میکنن و حساسیت مغز به انسولین رو بهبود میبخشن. تحقیقات علمی هم اون رو تایید میکنن. یه تحقیق از مجله تغذیه و بیوشیمی نشون داده که کاکائو غنی از فلاوونوئید حافظه رو بهبود میبخشه. یه تحقیق دیگه از دانشگاه آکویلا دریافته افرادی که روزانه کاکائو خالص مصرف میکردن شبکه نورونی متراکمتر و عملکرد شناختی بهتر و احتمال کمتر آلزایمر داشتن. طرز تهیه اونم خیلی راحته. یه قاشق کاکائو خالص ارگانیک تلخ رو در یک فنجان آب گرم یا شیر گیاهی بدون شکر مثل شیر بادام حل کنید. یک پینچ دارچین و یک قطره وانیل طبیعی بهش اضافه کنید. صبح یا بعد از ظهر این نوشیدنی رو مصرف کنین وقتی که انرژی ذهنیتون کاهش پیدا میکنه. این نوشیدنی سوخت درجه 1 مغزه، اما اگه شوکه شدین آماده باشین، چون راز بعدی نه تنها مغز رو تغذیه میکنه، بلکه اتصالات نورونی آسیب دیده رو ترمیم میکنه و مغز رو در برابر پیری محافظت میکنه. نوشیدنی یا ماده شماره 2، عصاره استخوان خانگی، همون آب قلم خانگی با سیر و پیاز. ما همیشه به تحریک ذهن فکر میکنیم، اما فراموش میکنیم که مغز ما نیاز به ساختار فیزیکی و تغذیه هم داره. نمیشه یک آسمان خراش رو روی بنیانهای ضعیف ساخت. رگ‌ها، مننج‌ها و سطح‌های محافظ نورون‌ها که همه توی مغز هستن، همشون از پروتئین ساخته شدن و با گذر زمان و بالا رفتن سن ما ضعیف میشن. حالا راه حل توی داروخونه نیست، بلکه توی همون آشپزخانه ماست. عصاره استخوان خانگی یا همون آب قلم خانگی تنها یک سوپ ساده نیست، یک طلای مایع زیستیه پر از کلاژن قابل جذب، گلیسین، پرولین و مواد معدنی. گلیسین یه ماده‌ایه که نقش یک انتقال دهنده عصبی آرامش بخش رو داره. به مغز کمک میکنه خواب عمیق داشته باشه، حافظه رو تقویت کنه و سلول‌های گلیال رو ترمیم کنه. ترکیب اون با سیر و پیاز دیگه معجزه میکنه. ترکیبات گوگردی این سبزیجات مثل ماشین پاکسازی عمل میکنن و کانون‌های التهاب میکروسکوپی مغز رو خاموش میکنن و جریان خون و اکسیژن رسانی رو افزایش میدن. تحقیقات علمی هم این رو تایید میکنن. یه تحقیق نشون داده مصرف عصاره‌های غنی از کلاژن به مدت 12 هفته حافظه کوتاه مدت و ثبات عاطفی رو بهبود میبخشه. این تحقیق در مجله تغذیه بوده. دانشگاه ریدینگ نشون داده که سیر و پیاز از نورون‌ها در برابر پیری محافظت میکنه. طرز تهیه‌اش هم که خیلی راحته و همتون بلدین. استخوان مرغ، گاو یا ماهی رو حداقل 2 ساعت در 1 لیتر آب با چند قطره سرکه سیب بپزین. 2 حبه سیر به اضافه نصف یک پیاز و کمی نمک دریایی هم بهش اضافه کنید. بعد اینکه کامل پخت اون رو صاف کنید و روزانه 1 فنجان داغ از اون بنوشین. این
این نوشیدنی اکسیر باستانی بازسازی برای مغز هستش. اگه ذهن مه‌آلود یا کم تمرکز داریم، این روش طبیعی پایه‌ای برای ترمیم و تقویت نورون‌های مغزه. حالا میرسیم به ماده شماره 1، آب با ژلاتین، لیمو و زردچوبه در صبح. اگه مه ذهنی داریم، چیزا رو فراموش می‌کنیم یا جرقه ذهنی قبلی کمرنگ شده، این مهمترین لحظه روزتون هست. این یه مکمل جادویی نیست، بلکه یه ترکیب طبیعی و علمی اثبات شده است که حتی بعد از 70 سالگی مغز رو فعال می‌کنه. موادش هم ژلاتین بدون طعم، لیمو به اضافه زردچوبه هست. ژلاتین یا کلاژن هیدرولیز شده، اما تا که پیشتر هم گفتم حاوی گلیسین و پرولین برای ترمیم میلین، همون لایه محافظ نورون هاست که وقتی سالم باشن پیام‌های مغز سریعتر منتقل میشن و حافظه ما بهتر عمل میکنه، کمتر فراموشی میگیریم. لیمو هم که جذب کلاژن رو بالا میبره، کبد رو فعال میکنه تا سموم مغز رو پاکسازی کنه. زردچوبه به خاطر کرکمینی که داره تولید BDNF رو تحریک میکنه که این سلولای جدید ایجاد میکنه و اتصالات قدیمی مغز رو تقویت میکنه. مطالعات نشون دادن ترکیب کلاژن و زردچوبه حافظه رو تا 25% بهبود میبخشه که این خیلی عدد بالاییه. طرز تهیه این ترکیب اینه که یک قاشق ژلاتین خالص رو در نصف فنجان آب گرم حل کنید. آب نصف یک لیموی تازه رو داخلش بشکنید و یک پینچ زردچوبه بهش اضافه کنید. نصف پینچ هم فلفل سیاه برای افزایش جذب کرکمین زردچوبه میتونید به این نوشیدنی اضافه کنید. یک قاشق چایخوری دانه چیای آسیاب شده برای اضافه کردن امگا 3 داخل این نوشیدنی بریزید. اون رو خوب مخلوط کنید، بذارید 5 تا 10 دقیقه بمونه، بعد صبحا با معده خالی بنوشید. حداقل میتونید یک هفته اون رو مصرف کنید. برای اثر بهتر چند ساعت بعد میتونید یک شیک جوی 2 سر هم بخورید. یه هشداری هم بدم، اگه داروهای ضد انعقاد یا قرص فشار خون مصرف میکنید، قبل از شروع هر کدوم از اینا با پزشکتون مشورت کنید. اما اثرات این نوشیدنی چی؟ از روز سوم یا چهارم مه ذهنی شروع به کم شدن میکنه، یعنی ذهن شما بازتر میشه، فراموشی‌های کوچیک کاهش پیدا میکنه، تمرکزتون برمیگرده. بعد از 2 یا 3 هفته حافظه و روحیه شما بهتر میشه، شادابی ذهنی برمیگرده و اون افسردگی کمتر میشه. بهبودی واقعی زمان